چی کنی من به در زیادی گفتم من در نخورد بیرون شد من شد در نخورد زنه؟ اینو ببینی نه؟ بایکال چی؟ همین با کار چیه؟ نه کارتنم نه اینه کارتنی؟ نه گوچه اینه کارتنی؟ نه عمر راست گفتی چه بار دیدم شد نه تراسي گوی خب بگذارید داشت آقا مشکلم باید بی مشکلم باید بیش برای تراشی تو مارکیلت کلن با این هونه چی میشه براتی هونه خونبی سا هم همیشه سر ماشین که ملت ادگیراتی داره خصوص بیامشه نرمو سا نیستی جسه این کنی مخدونا اینو همش کارته شکم ندارم که کارته دیگه خب ولی باز هم تو سی که مثل سج خانده تو بجای خفو همیشه فقط دونید تو مرد کنید خب بسای داشتن که برای بسینش کنید خیلی شنه بسای داشتن ای وای سایه داشتم مردونی اینو یه سالی کار دارن درست شدن شما نه؟ شیشه ماشین بود جمعه با همین شیشه ماشین بود خفا بوده به خفا بود چفته بود چفته بس چه صافه یعنی چه جاتی چولی بو بریشنم یعنی چه منه؟ یعنی که نکارتون میخواه بوی نکارونه ها؟ نکارمه بسه نکارمه بلا ثابتی بود این فقط میدونی ثابتی بلا همه چی ثابتی بود خفا بوده چپته بود چپته بود همین که مثل سجوه دزی کاهله کنی همین نشون میده چه آرمی کاهله چی کنی شده مشخصه چه آرمیه خیلی مشخصه من دکار نه دکار باد نه دکاری باطنه دیوونه احمق نه مشخص شدی که دیوونه احمق روانی احمقی مثل توسط جمعه هیچی هم خواهدید نی الحمدلله اصلا نخور بکار ناشته بوی بکاری چی ناشته بویده زنده کارنا رو فقط تومازه زنده کارنا رو بودی تو خوبی گوی
هسته؟ بدونستی تومزه هم چنی تومز بگم این کاری میگن تومز این تومت نمیتونه. تومز اونه چی تو مردی نیستی چیزه نه اونو واقعیت بیه. اونو واقعیت بیه. اونو نه تومت بیه. واقعیت بیه. یه ملا شهربانو کرد چی حالی دیده این حال روزمون بدبخت تو با جالی میری 4 روز چطوره؟ خوش حالی میری. بس 20 سال. جالی میری. اگر چی حالی دیده هم خوبی بود هم خوبی هم روز اولی فهمیستم که تو چی بود میانستم تا این بلای دستم بیاری میانستم تا این چی به چی یه چی بی چی بی به چی یه چی بی چی تو بی مدرن یاری چی کامنه؟ ها؟ دایی ثابت کنی؟ ای داد ثابت کنم من میدونی هر چیزی. فقط اونو حرف بزنم نه؟ من نرد بزنی. ثابت شدی که این حرف زنم بلنی باز یه زار بارن که خراب شد کنی بازم درست شد یعنی نمیبر به دور بگون درست شد که میبومش یه خب با اینو نی پیمونه ای نه چه زندگی در انتظارتی نه بعد چه زندگی در انتظارتی اصلا با 20 سال فقط بشی منتظر اون زندگی جندی که در انتظار همه این مغز تصمیم نمیشه نکن. مغز وامیسی زندگی تایسی مرگ زندگی که دیسیم چیزی تو زندگی انتظام نتاشه زندگی تایسا سین خود راحت پاچیزه نشستی بسن راحت پاچیزش بعد رافیت نونسی بسن راحت پاچیزش چقدر مانه بود وی توی بون تده تو چه لاسی ثابت بگی ثابتی بود که هیچ کاری نیست ثابته اصلا ثابته که هیچ کاری نیست الان همه شانسی ثابت بگی هیچ کاری نیست آخی خوب بیونه
بدون اسم من رفتی بیرونه اسماعیل گفتی بیچه رمان اسمعی گانسه رفتی بیرونه اسماعیل گی بیچه چون این هیچی نیکنه رانگو اسماعیل داخلی مکتب زدیم سنه؟ اسماعیل دخالت چی اسماعیل چی بی؟ هیچ غیر من نرش پیاب اومده؟ اسماعیل جایی که نوران تو مریضی تو چلیو ات روانیه درم نخواست بیایی یا بارده خیلی برا اوبادی بار من چک من چک من دل بخارم به این قرآن یه مغز تبایی من تلاش من نگه کایل موت و هیچ دو رب ناره من نگفتی من گام مامده ربطی ناره در ربطی ده هر چی کنی رب ناره خود نیخواه آقا نیخواه ایسی بره دل میخوایی سنه؟ هیرزی اونه برای همین زانه از آن خب اسماعیل دیگم با یه دیونه دیونه روان اسم الان نمرانت محترم بشید گم با یه هر روان جایی ری برا دیونه چی هفته نخواه هفته نخواه هفته روانی نخواه روانی اسم محل زنده این مردم نابود من بدبخت این مردم نابود تو زنده بری نابود چلی با این ذات بچه سوانه من اتخاذی بوجداد به دوجداد بچه سوال من نخواهم زار کنم گیاه بوشن حق دار بوش حق دار بید شمیت همین چه تو بود بچه میه بوش با بوی بیه هر جا بره قانون همیه سیچه نشه نزن نیستی قانون همیه سیچه نشه نزن نیستی هزار تو تا بایی زنش انتری تو بایی انتری من هیدا بخاطر بچیت میگم من رمزم مسئول من فکر که من اگر یه چیزی بذارم بیرون 5 تا آره نچین بیشتر همین الان هم تو پس بیست زن نچه چی سری زنده؟ یه سره زنگ بزن چی؟ الو سلام یه خواستگاری ما الو بیا خواستگاری ما الو سلام بیا خواستگاری شتا بچه معنی خزن بسونی معنی خزن بسونی فقط دیلانسی پیسوسه جواب هر آینده گنده تا بتیه خمیدیم آینده گنده تا بتیه خمیدیم اوه هلایی ایزونی؟ سنه؟ سنی سونی؟ سر نوی سنه؟ نه میخواهم با دیگه کنی برانکو؟ با دیگه کنی بعد بخمت روزی چه حاکم پیان نوروزی من دستم من کوچه تو من کوچه محکومشم و چی دوشای هنگاه گه 1000% نوروزی محکوم نوروزی به آدم دیوونه هم میخرد نوروزی باید پیر شد نوروزی فقط پیر شیخا پیلش کورنه پیل نوروزی حرف گوش بگی نه حرف گوش بگی پیل نوروزی کورنه پیل نوروزی کورنه با پیچه من مفروتمه با پیچه خب دیونه ای تمیره ثابت رو بگی دیونه ای تمیره ثابت چی بیده ایسایی؟ ایسایی خردش باید تردش من فقط نوروزی محکومی که من سنه یا نام ما اوسه نوروزی باید بیا شکایت تنه بکنه نوروزی یا شکایت تیه چی نکنه هدای بیش شرطه به چطی نیتایی محکومش زنه؟ نیتایی محکومش اینجا به این قرآن مجید شد نیتا محکومش کنم؟ اگر محکومش نکردم نه نیدنی من نمی محکوم شکنم خوبم محکوم شکنم اوسه به توی بوت در اوسه اون روز هم میبینم چه یعنی پشت میدیل زندان التماس همه نوروزی و اینی که انچه من که میام سر وقت بگوید می بیام سر وقت من سر وقت میام اینه مطمئن بود ما؟ میام همون چی بگید؟ ای زنده این رو به رای سی خواهی زنی سونای زنده زندگی زیبا و روبه فرش هی خیخت گول مزه خیخت گول مزه بعد گفتم پونه نتره شدی سنه کولی نبریسه سنه پس از بار دیو این ره ایسه هی ماشی بشکن هی ماشی پنچر کن هی او کاره کن هی بجونه اسماعیل آقا اسماعیل من زندگی مده خالت چه پس زندگی کولی تو زندگی کولی بیده ده مردمی مدتنا با من زن این همون چی بگه خورده؟ همون ده حرف زنده مزه ده میوا پس حرف زنده مزه ده یه هونسای
تي تو اون سای تعددی نیستی تي اون سای چیشی پس تی زیرا گو زندگی میگم خاله مگه تو چجوری تو دیونت روانی دیوانی حقیقت نمگو مردم حتی همش تعددی حقیقت اجبار دون کن مردم های همسایه نه اگه نه دیونه همه از آن گفتی همه نه همه از آن گفتی ها دیونه دیگه خلیتی که نیچه بزار دیونه دیونه اسم تو قیافه دست دیوونه. تصابت عشقا هر چه دقیقه با صحبت چی فهمه که دیونه روانیه روانی روانی ده دقیقه صافه. یک دو تا شستا چه بشموری فهمه که دیونه خفه عشقا روان دیونه ما وی واپس سیکو وی تاریخ آن روه بعد نه همون چی بگه حساب بیکنان چه سر زنده ایم حساب بیکنان نگم زن دارم زن دارم می آم مجردی می آم مجردی نه زن دارم نه همون چی بگه با تو سنه میدارم نه با تو سنه میدارم مده وی واپس ها من رهی بگه زنده ایم خراب بکنی نگو زنده باطل زنده ایم باطل نرم چه سنگ ما باطل زنده دارم تو دقیقه تو خفابی. روزی که هم سعی فرد مسترم روزی یواش فرد مسترم. یواش فرد مسترم. یواش فرد مسترم. یواش قرآن به همه فرد این زنان مسترم پسش ببرا چرا چه تیمت یواش بزنم سای نشتم روزی روزی که ما بیای نوروزی نمکون کردم به دم لقت بود یه تو قلت یعنی هلا بینی برافو هلا برافو هلا بینی برافو همون یه سر من آدم برافو برافو همون یه سر من آدم برافو ولی به یه نه برای بابا. یه نه بعد بگم آخرین خلاص بارت بگو، نه سنادانی. آخرین بارت بود نه سکو سنادانی. تا ایتا نه، ایتا خب ایتا برسر من هونه می برسر نه اونایتنی هونه نه اونایتنی من نفرات نه اونایتنی من نگفت آقا سنه به نام خب الان سنه به نام بنام تنی به نام پیانو خب، به شکایت چه چه شکایت من شکایت چه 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 شکایت چه لیبازی نکرد ایخه هی من زنده مردم دخالت کنی آقا من شاید اصلا ایرو هونه می بعد آقا تو شکایت رفتی نارش من زنده چی من مدخل شکایت مردم چون نه، شاید نه، سارا شاید کبرا شاید چیز؟ یکی حاجی تنکی. شاید بابا. یکی دلم بخوابیانی دیگه چنیز میخوام دیگه چنیز تنه نجاسنه دیگه چنیز تنه دن نجاسنه من از دوستنه نجاسنه نمیخوام بیام اینو همون. برا هر ذره برو ببین دوش بلا وسط دوش بلا وسط فشارت ما چه قطع طرفداری کبرا نکردم فشارت اومد همیشه فقط منزی تیچردم که نجامیه طرفدار شد دوست داشت هموز خوب دوست داشت تنه نجاست خب مگو تنه نجاسته خب مگو تو فقط تنها من کاری می‌بینی که رفتم در کردی کبرا. آقا دوست داشت خب وقتی میفهمی نه وقتی خود دیونه میفهمی روانیه دیونه دوست روحانی داشت. اسم تو بری اجیدو بری اجیدو چه سمت از بگن نبودو بگن نبود بگن نبودو بریدو برو بار چشم گفت این جمله نگو نه برو نگم بریدو برو بار دلم میخوام استرگو تو بری سیو ای برای اونه مردم و هرونزاهای کنی و نونا همیتون که برای زنه میره بر همیتونه خفو همیتونه که ایسا رفتی او را این کرده هرونزار اسم آقا سنه بزا سنه مزا سنه این که آقا اسماعیل یا مریض زیت فلان بامانی سیتی بیاد دخالت کنی اسماعیل یا سیتی بیاد دخالت کنی مفرما سلام احوال خوبی آره خوبه قربونت سلامت بیا تو چقدر؟ ممنون سلامت خوش بیاد قربون چقدر چیکن؟ شوش الحمدلله بسیاریم قربونه چیکنی خوبی الحمدلله سلامت ما هم گیریم کامران یه سری از این مزامه نبو خوش نه لام عزیز سلام خوبی آره خوبه؟ مرتضی سلام شدن داشتی بده خاص من رحم میشم بده نخواه یه پرکی با نیشینی نخواه پرنش نیگم چه دقیقی پرنش کنی بریم میخواست بده چی پرنشه سلامتی سلامت چیکنی خوبی شوش محنگان تایه سری از من
میخواد همه پیشش بیدیش کن وقتی زحمتی شو حالت زده؟ شا خوبون چی که نیست خبر؟ ازای؟ اون بالای نلایا؟ نه ما بارچه رفتم نه والا والا یه 3-4 روز باشه لونگا و یه دورا؟ آره اومدتو و روستا پسیسه؟ میره والا خو یه روز یه فامیل مهمی پیش قومل مفوتی بی بنده خدا لازه هم هستم در رفتم به مراسم در سوال بحثان بی و جشت مومم خواستم تا انگاری سوال کردی و آقل گوشندر اصلا ده افتضاح ده حوصله اوری زندگی کنن که بوی زندگی کرده بود اوری بارسان ده ناشون ده زن به در را یه چیزی ده باید چه هم معصوم بومر رو بونمو تو درست کنه معمول ادا شده سر بازه ده چیزی ده میسه رمنمو تو چه اوری زندگی کن که اگه دیر برم ده سراغ یا تو نجنان دیر برم ازو صبح ازو یه دبی دی داری حقنه بود من تو مگوده تکونی خرید نه همین آقا ما ایتونه فلان چرا آخه زمانش خیلی جزی ما الان جشن رفتیم آقا فزن کیا خورده یادم ما خورنانا اشنافتیانه بیچاره و بدبخت کرده نه اتفاقا همین اشنافتم ما خواست همون زیتر بیان خرد بیان ولی ده بیکار نبود همین آن روز و چنان تایسه چگان تایسه یاد بیان ارام چگه سی کنی چه چردی اصلا این زریان سه بیکی تو یوری ولی ما قطعش روزی چهدینه جوفیم رزندان درست تفرو که خواه پنگی دیگه چی یه درفت چه نیزنگی ولی خواستنه اونم به نام ملابی به نام شهربانو سنش نام بیا؟ اون مال هر چی جشنی بدین سنه نی من صبحش رفتم دار سبت رفتم دار سبت یه استعلامی جو تا سنه هونه انتقال پیدا شده به یه قائلی نوروزینا شماره شماره دار سبت ایسه و در این سر گوشیش که با میونه نه چند روز پیش ایسه رو و او آقای شم با او خانمی که فروتن شم گم 15 تخلیه شکل 15 تخلیه شکل این دمی یا خورده جهان هستش گفتم ولی خب مشخص میخشم کامل جهان دونه جهان هستش گفتم که آقا با میت ربطی نارمه هونه خریدم هونه تحویلی جرام هونه تحویلی جرام من یه خورده باش بس موبی و همیتن خاش دو دمی حرفن دیم بعد روزه اومه میرم پیار کن اومه میره تا یه چی بگه سن سالی هم نهار یه 26 سال شد گام با فشتوال شدی زمین خریدی همسایه دیوریم اومه میره بیمونه جو که با مگه بیا برا قرارداد اجاره بنویس تا بعد ناری چطوری بگم بیست از نه قرارداد اجاره نویسم فقط یه شکایتی که ناسی چیز زن موری یه مای بیشترن دیونه و بی هیچی نیفهم یه شکایتی که نه اگر که اوی بی چسی یه جوی و من یا شهودی دی چه قای چننه یه معامله باطلی کن یا خود همین بس و بی و حالا نزدیک بیدون هم بزنی یا قلب یاداش بزن دم در مهلش نامه سنده بلچه آقایدم شکایتی که نوینو ما شکایتی کردیم یه استشهادی هم نوشتم ولی خواست من بیام که ما بیشتر با حتم فرشته نبید خطش و همسایه بیدین گان زشتن مثلا ما استشهاد نوشتم بیچه با شهربانو عقل نه آروی حرفه اون فرشته الا هر چی بویه فرشته خشن خواهی دونه چیه چطوری بیوی حرفه ادباره مومه دیده بازن زشت دویش برم دنو ممورتی انچه یه 7-8 نفر یه امضا شدن سین اما من بی امضا شدن بردن زیر میسه پرونده این سخم نوشنافتیانه ایلی آزاد والا حالا آزاد بومه یعنی؟ ها آزاد بومه ایلی آزاد بی من منی اصنای خورده همون چی بگی ناراحت میشه ایلی آزاد بی حالا حقش دیده خواه هیچی نه هم نیبوسه ای دولت سابقین اون مثلا تو آزاد بی حرفت سین که معلومه همین توی مانه که فروتنه هیچ همون چی بگه خرج ایدی چه سی چیه او سارابی
ولی قاسم یه چی معلومه درست حرف کرد ولی اما همش رشوه و همش ها دیگه پارتی انشالله دو تا شکایت و علی دارم که یعنی دانشون دست به چی دم حیثش رو کاری اتفاقا من به چی شکایت شدیم به چی گوشوی زنگ هم زی که با احتمال 100% نگه 90% نگه 100% ما سی امامده محکوم شو کنم همین ها؟ سی امامده اونه محکوم شو کنم درست مگم جهان وشگان که با خمم در جهان هست اون سی که یه چه شاهده الی چه میخوا او بچه سوا هست و فکر کبرا بچه شو میخوانه اینکنی یه چه شاهده چه همین میلا شهربانو بی لبی شوری دا بیسیش گرد جریانیه خیلی کمه چی کنه شهربان ما هم به آدمو چی بگی جریانی که بین مونی ما هم ویسه می جریان مشخص و اگر محکوم شردان میخوام اونه بوم شده ولی ما اوست چه گفتیم دیم بریم نچشید الان ازن جوریم که مثلا محکومش نچشید با وای ایال وای زندگی تو کو بود دیگه قسمت من قسمت وقتی اتفاق بخواب بیفته هم باید جلوشه بجاده چه اتفاق نیفته ولی وقتی اتفاق وست یفته ده هیچ کارش هم نمید ای وای خب با هم اتفاق نباید بیفته اتفاقی توی آهم این یه اتفاقی نه آهنده نیتر جلوشه بیاره ولی الان همچین کاری نه آهنده نیتر جلوشه بیاره آهنده نیتر از چی مثلا بشوری که نشه نیای کار دیش آهنده نجره حالا تخنه غریبه ای حقیقت ما زندگی مون از این نابود شه ما هیچ هم امو چی بگه لا درست آقا جناب عالی ایگوی شاید علی مقصر 100% ولی به نظر ما علی 20% هم تقصیر نداری این زن ما که مثلا ولی سال ای کار لچرده مقصر آقا علی خب یوما از اون سنه بود نه بوده داشت استرشزه کوچه علی چه والا دیونه آقا الان خود بونجش که 2 کلمه باید صحبت کن من ایقا شعور داره که جواب اصلا تعجب شدم جواب سلام تنه دا جواب سلام تنه چی دا تعجب شدم والا ما هم یه بیره هموسه معصومه اومد بیز سنه دا زیبی بابی رو در شانس هم وارد چیمه بی رفتم از او جفت نشه ولی خیلی کپیلی و سنه رو یاد بابی اما سنه و نام خمنه و نام معصومه بی یعنی همون قول نامو و سنه دیگر کلا نام خون بی و نام هیچی نگی ولی یک کپیلی بشو بود و نظام دمو یه نچه بول ده سینه چه فویناش از اون من شهروانو کوزه ایشانه سی بود چون من خیلی طالب و اقرار بیده بفوتی مثلا یا یه کاری خیلیش برفتی 100% طالب از آمش داد من فزرنگ تر بیه خیلی من اصلا چیشو با چی فکر کنم اون چی بگه نبگم به چه ثوابی به مو چی بگه آقا ای گولی چی یه هیچ که فکرش هم نیچی ولی پس فرق خواستم الان ما علی و قول خمون یعنی زرنگی 8 سنه داشتی 3 موردیم آخرای معصومه اومده چسبه سه که کولن الان کولن الان اون باید چه مورینی والا بخدا قسم یعنی دش اومد دستش اومد موری اومده یه خوصی هم دوش خیلی زر بحث موری ده بسم شدن ده همه ده خوره یه ده روزه لی رسه کار هر چه ما با قرار نبی چه مومه میره تگیر مده می آسان میگه نه میره خواهم میره واسه حق میره اونه بسو اونه مال میره تو بابری اصلا فعلا زر بس چی من نموره چی من هچی من نموره چی من خیلی معصومه و دستش ناراحتی بخدا والا یه رو همونه همون آرش همون بس شو والا و هچی من دست بدن چی بر همون معصومه ده وقت زادتی وقت زادتی در ریج نمی برای رو ما چلته میسه را روستا اصلا یعنی ما خواستم مگم خدا ورجهش تو مرو حتما نظرش اینه که بواس هنوز سر زندگی خوی باش کور رفتاری چردم ای دل میخواد که ورجه ده ولی ارمی و ایدینو تا یه کار دیشی کنه و یه رفتارش خیلی بده سعی ایسه صبحونه درستی کنه درست نکنه بیا همون بخیر همون کسی خشته اینا یه کاش فقط صبحونه خشته خیلی زنه ده رسر کار تا اوسه شو عنزو بیایی یه کاش همه این آبود که علی و چیکاری هم بشته آخرشن یه هفته همه زندان نوست
رنگی عبیرونه جا آزادشون نیست. سیسه انو باید بکنیم نه و کوفا بره و کوفا بیایی. کاغذ دوشون بدیم یه برنامه که حتما برای بچهش هم ببینه. هفته دو بار سه باری تقریبا رهونه شو. بوسه خواستم یه چیزی من یه کبرا اصلا الان ما خیلی تلویزیون نرام بینیمش. سیسه شکار میری و این نشنی کنی. شکار چه؟ ادعا رسیدی؟ شکار هزار تا شکار چه؟ یا وقتی رسیدی که نه چه فوری ها؟ به وقتی میشه قانون قانون. اگه با این نبی رسید سر میستش ادرا. یه خاطر ثابت. این وضعیت نه اصلا من گرفتار رو بیام نه یه چی فهمه که بگم ها درک داره شعور داره ای فهمه یه درستی بالا کچه تا درستی یه بالاخره ببین هر کارش بدی چیز یعنی روته خود بود بعد این گرفتاری انداشته و آرام بازم درستی بود یه چیزی نیست که آخر عمر همون گرفتاری بمونه ولی خماخ مثلا و رفتار این کار شربانه هم بدن حالا اصلا جیزو بیاره حالا اگر تو این نبود میشه که یه او بود یا رای داره تا میگه خدا باش هر بزن اون اصلا در حد دقیقی نخواب نیست خدا خیر بهتر پچکین چی فهم اصلا بنرم آقا مفهوم این کاری که چرده نخواست هم فهمه سه نفهمه سه خواست کنه حالا من چه بانجش کنم آخه در میرسیم یه من هر باش صحبت شهر بانو زبه تیلی از اینی رسن رو خواستم ها یعنی همین چی که مزاننده بود در یه دقیقی با طرف بزن لا خواستم اصلا در مورد همین هونه و جریان با طرف بزن و اگر ناران میبونی الان یه چیز بگم شاید الان تو بگو آقا تنه اصلا نزوست هیچ که به حرف درست نارانیم هر ولی درست ناران خواستم یه نه بگم چه مثلا الان این کاری که چردیه نه خود قبول داری یا الان ناراحتی بوی نیبوی کار اشتباهی که می رئیس سرپناه خط فروتی یا ای بلانه روز خود بود الان تو خود فکر برام خط چردیه که مثلا این هونه ایده بیسن تسرعه خیلی سکنی خیلی کوبره یه بس مثلا هونه اولش هونه هم بی اختیار شده باشه درست این داشتن اگر بس مثلا خیلی یه فکری کنیم بیتریم از آرش کنیم بیتریم اوزی که این خود بیایی بهتر ندی الان مستدیت قاسم احساس داری چه وقتی که قاسم خیانتی که اوسی طوری رفتاری که یه طوری مثلا با من برخورد چیزی رو همش مقصر میام من هم نترسم که مثلا بشینم و قاسم ایت میکنه رو من کار نداشته من قاسم بلد چه حالا ببین تو با به خاطر لذی که با قاسم دوشی الان زی ایالتون هم بیچاره چیه قاسم خوش بیچاره و بیچاره ساپا خیانت که تامی بلان آگاه نسرش ایسا هم باید خوش به پیچ زنده خوش بود خواه هر کاری ایکنه بکنه بده کارش نامه یه نامه هم برداشت نوشته که بیا پس هر کاری که تو کردی رفت من هر کاری میچنم رفت تو نهاری نه سنده نه کار اجارم نه هم هر چه هم میشینه قاسم تایی نشینه تایش مثلا دیگه من دونیم مثلا منی تویم ما گوشه رو چره من دونیم چرم من همه چی نمیشنفم یه چلویه یه دیونه یه روانیه من همه چی نمیشنفم حرف نزد باعث نبیام تنه نزوستم این کاری الان مش خواستم تو سب کرده از الان این کارش چردی واقعا الان شاید در حق بچه تو دارین ظلم میکنی در حق بچه ظلم چردی با خدا باید بشم که بفهمه که بلاد چه خبره که همه چی نه و دست خواستمه که مثلا هر کاری خوش دیشه خواه به روز زنده ایمو بره والا بگم سمه همه چیگه زیاد خب بگم آقا خبردار اومده مثلا بقیه و همه خبرداران نیست شاید همه چیگه یه تیم زندگی شاید بود مثلا خبرش نه ولی همه در کل دلانسی به سری سوسه یکی انسی که آقا الان من سهلت الان هوا جن زار دن از هوا سردی بود حالا بازم هوا جای میو بره زیر سایه درختی بشین آقا اگه خواهم زار اشکنم
یه بیا میرو بیا ساختمون ما تحویل بدیم یا هم بیا یه نامه بده که تو ازارش کنی منش با زندگی کن نه را نامه بده که ازارش کنی نه هم مثلا آقا یه خود نه بگم بده والا حقیقتش من گفتم که یا در حدی نیست که باید صحبت کنی اولش یه خب بعدش هم تو خود به شامی دقیقه فهمیسه در صحبت کردنش ده تا نه خیلی هم خوب دیگه تو بیا هونه خط اجاره کرد اونه نداره بگم بالا وقتی نه، اجاره نه. کنم یعنی چه یعنی آقا تو این فلانیه من رفت اجاره شد این کار بعد- متن هم اسم مشکی دون تجربه قلت میگه يعني هلا بی چیت قلت هلا هن شامی خب بکرم ما بشی جون خب بشی دست بشی دارم جون خب بشی ممنون دست خب دارم بشی تیمون بشی یا ولی تیمون ما تو بابرم زنده هم براسم رام دست در نکنه ما خواهر مخچی بگی مشکل هم برای جرافت محلا هم مخچی بگی حالا یه لب همین دیگه دیو آنا نو نو حالا نه بگم من خواستم بگم این شرایطی که در حال حاضر و هیچ رفتار جنوب شهربانو بینم کدن هیچ فکر آینده نچرد چه جریانیه چه سرنیچی یه چه نوع یه تغییر کرد اصلا خیلی با خدا میخوام وجنامی رو بیانده حرفا که دیدن چلپه آقا میگه ما خواستم انتقام خواستم بلا واسه خواستم بیام الان شازه این 5 تا بتل 20 پلا شدیم به خاطر چه به خاطر یه چینه که معلوم نبید درست بی یا اصلا یه سوء تفاهم میبینی الان هم من خب همون چی بگم میتونه ده چینی آن دستی هونه نتقدیم من شکایت چردم محکوم شدیم که نه چیز خیلی امیدوار بگم الان یه کاری که اونه تا پس خب پس اجازه هرچی مش اینه- اوسه پس اجازه موسه بسم شده این فهمه بی زنده ای همون چی نه بگم الان یعنی چی مش خواستم با این بیسنه در و اینو الان دیگه شربانو بعدم درمون رو بگو اصلا باش دوید ریش کن دو بای مشتاق و هم پزشک بودش او ولی ایور مخم کلن با زدایی موافق نیستم درو میخوای زندگی خراب بود ولی این شرایط این رفتار که شهربانون داره واقعا غیر قابلی تحمله که بطری تحملش کنی الان نه تو نامنی خواهی یک حرفی ناخواه نچرده فکر نیاغم بدارم نه فهمم منظور ولی ولی یه خب فکر این اونه. همون چی بگی یه چی هم فکر پشتش را چرده بود اصلا یه فکری هیچی نچرده فکری هیچی نچرده هلاک هلای با این حالی که مثلا اگه زی ایمان بیچاره بدبخت چرده هلا طرف بشید این رم دادگاه شروعی این همسایه مونه ایرت همسایه دیگه با میگه تو خب اومد گو من سنه زی من نام زینم نونم پا من اعتمادت ناری من این ناری اولی ساله ولی به هر حال مخشکاش چه بگیم هلا گم سعی اون و موقع تلاش هم هزار خطر تا چرخی خدای دونه چه اتفاقی بیفته نیفته لا فیدن هیچی نوبی خب اومدم زمان ولی تلاش خب تکونه بنشستی تیمو در خدمت دست در نکنم سه در باید باید هلا دیر اومد یه من میشه با خود ما در کاری خدمت داشتم باید خشم باش تا خدا هزار تا مشکل خود بگی قضا بود در خدمت عزیز خدا موفق بود یا عزیز خدا یا همون چی بگو فهمز دیونی نه بگم مثل همه زاری زنان چه دیونه مثل دیونه یا دیونه رخته چه دیونی نه چه و رای رسته دیونه به او خواهد دیونی با خدا داخل کرد به والله بابا الله و آخر کرد آخر تی یه چی تاییدت یه نفر تاییدت کنی مازا افعی چه مایزان باورش نه چیزی چی گوش خود جلو ایگه ها یه فوی نه از همین تم نکن چه میتم نگو ایگه فوی نه میگی طرز صحبت کردن یه آهم عاقلی نی میگی آهم دیونه دیونه اسم رانی چه صافت هاش دیونه هنی چیزن وکاره دیونه هنی چی بیمارستانه دیونه هنه چیزن و کاره هونه و خوشنهار دیونه هنه چی هونه چی منشی فروشش نه ها. اونه میدوست دارم دیونه موسی که پیل میریم میشه و دیگه پیل بیام میریم یه چنه دیونه که گفتی چنه دلم نخواست اونه که به نام من این منت منش زندگی کنی
میدونم بازم خدا شد چه فراتیش خدا شد چطور خدا شد چه فراتیش چون بفهمم با چه دارم زندگی کنم میدونم اصلا چی گفتنم در نه با در مورد تو گون چی با گون چی با چه زندگی شد میترسم ما خزالت میچشی خزالت چشی ما خزالت میچشی خزالت چشی اگه رسی سای مگول زی اونه نمتینه پیسه کن اگه هیچ هم گولم نشد اگه 100 تا بس بده معلومه ملی خاطر ملی باشه هذا آخرش بینیش آخرش فهمید چه خبره مثلا که تا آخرش بیا آخر چه خبر هیچ خبری نیست علی سارا نمیتونه هم بلان رسه شو الان سارا کورنه الان سارا کورنه آواره بیکار در بده چون هم انشالله که هم بلان رسه بیاره مو فقط در بدری تنه ببینم و کیف کنم فقط بلایی که سارا واسه شوردش به حساب زندگیش خراب شد فقط ببینم چه تو او بالیباله ویدیو جدی و کیف ویدیو کنم اسم بده ویدیو خطی جدی فقط ببینم بیستر پناه بیستر پرست هیست بیستر من تو بحنو نشستم چه؟ به تو نشستم تونم ایسرمش و دلیلم تو قالت يعني نمیشی دي تسعدني تو نخواهم میسرم دلیلم نشمیشی تسعدني اگر بینید چه دلیلم و همونان که اگه نبیرت اون زندان تا سرمایه تونه کلن نابود کنی الان نفهمیسی میچون؟ الان نفهمیسی میچون؟ هیچی نیست الان نفهمیسی؟ فهمه هموسه فهمه اگه ربی زندان سیچه؟ هموسه فهمه صوتی نیست اگه ربی یوم تعدیل نشدی اگه ربی زندان سیچه؟ اما نه سه تعدیل نشدی نزد خواهیسته تو رفتی سرمایه نابود کردی اگه آزاد کنی؟ ها دوست داشت صبر دوست کن داشت صبر کن تا بریده کوریایی دیگه پیای نوروزی وقت سنه؟ وقت اگر تو یک ریال بیکار رو بی و ادی گردن جلو هرچی بود وقت اگر یک ریال بیکاری تا ادی گردن جلو تکی لخت جوانه ما فعلا هیچی نیست فعلا هیچی نیست راحت زندگی میکنم نوروزی هم محکومی بود و امید خدا دیدی بوم شدر یه بیکار و در خور و دره یه سنه دیگه انتقال شده من نام خون وزد تنور ریده من در بعد نوروزی پیل داره نوروزی معامله کرده ستاد مکوب شده نوروزی پیدا کی؟ سارا نوروزی پیدا کی؟ صابونه کوی پیدا کوی پیدا وقت نه؟ تستاق مکومش حالا بین الابی حالا سی ثابتی بو بلایی که وسط خطوه یک کس وسط خوش نوه شهربان خطا بدبخت شد خطا سیاه روز شد سیاه روز حالا ای فهمید و موقعش ای فهمید چه خوش شد و موقعش ای فهمید چه بلایی وسط خطوه اصلا در زندگی سید معنی داره؟ خیلی هم خوب زندگی ولی یکی تنه بینم زندگی نکنم زندگی اصلا یکی تو باطن میتونه زندگی کنم اگر واقعا حالا زندگی سید معنی داره که هیچی مثل پیام وقتی که تنه بینم زندگی من ناسید اما تا کنترات خیلی آرامش دارم بعد مشخص آبی که من او سرنی مشخص آبی که من سرنی هیچی من او سرنی شد هیچی من او سرنی کسافت نی ده معلوم آبی اصلا معلوم آبی مشخص آبی همه چی مشخصه همه چی مشخص آبی من شهربان الا هم داشتن سی ثابتی بود الا بینی چه بلا رسد کومده دنی هم خود خطا درستی کنی نه یا بعدش خطی و خود
از امروز بعد خود دونی هیچی کنی نه چه بلالی هست جان